این زندونی یه نقشه فرار دیوونه وار میکشه. یه قرص ضد بیهوشی رو با نخ باریک میبنده. سر دیگه‌ش رو میذاره بین دندوناش و گره میزنه. بعد شیشه کوچیک دارو رو میذاره تو دهنش و با یه فشار کل بطری میره توی معده‌اش. بعد فندکش رو میشکنه. سنگ فندک رو در میاره و میذاره زیر ناخونش. وقتی جرقه میزنه بند کفشش رو دور مچش میبنده. شستش رو میذاره گوشه میز و با پاش محکم فشار میده. شستش رو میشکنه. بعدش نگهبانا دستبند میزنن و میبرنش بیمارستان. چون پسر کلانتر مریضه و فوری به پیوند مغز استخون نیاز داره و استخون این زندونی کاملا میخوره به اون، وقتی خبر رو میشنوه فوری میفهمه این بهترین شانسش برای فراره. برای همین از قبل تو زندون همه چی رو حساب شده برنامه ریزی کرده بود. وقتی دکتر دستبندش رو باز میکنه و میخواد ببرتش روی تخت عمل، زندونی با زبونش بطری دارو رو بالا میکشه. دکتر وقتی میبینه مرد محکم بسته شده آماده تزریق بیهوشی میشه. همون لحظه زندونی با انگشتاش فشار میاره و بطری کوچیکو تو دهنش میشکنه. وقتی دارو تزریق میشه دستش بی صدا از دستبند در میاد. دکتر با تعجب میبینه داروی بیهوشی اصلا اثر نکرده. درست همون موقع زندونی دکتر رو لگد میزنه. سریع بلند میشه. لوله اکسیژن رو میکنه. با اون سنگ فندکی که زیر ناخونش قایم کرده بود جرقه میزنه و اکسیژن شعله ور میشه. تیکای شیشه شکسته رو از دهنش تف میکنه و از اتاق عمل میزنه بیرون. بعد یه دستگاه شوک برمی‌داره. میپره توی هواکش بیمارستان. کلانتر میبینه زندونی داره به سمت پل فرار میکنه. سریع به اپراتور پل میگه پلو بالا ببره. زندونی ماشینو ول میکنه و میدوه سمت پل. کلانتر پیاده میشه و بهش میگه برگرد زندون. زندونی با هیجان میگه حتی اگر بپرم پایین دیگه با تو بر نمیگردم. یهو هلیکوپتر از بالا میاد و به سمت زندونی نشونه میگیره. کلانتر وقتی میبینه خودش جلوی تیر میسته و برای زندونی تیر میخوره. زندونی وقتی میبینه کلانتر انقدر رو به خاطر پسرش پافشاری میکنه قبول میکنه برگرده و جون پسرش رو نجات بده. مغز استخون زندونی رو میکشن و پیوند میزنن. پسر کلانتر نجات پیدا میکنه. زندونی ضعیف و خسته توی یه اتاق قفل شده استراحت میکنه. وقتی بیدار میشه اولین سوالش اینه که حال پسر کلانتر چطوره. پلیس میگه عمل عالی بوده و هیچ عارضه‌ای هم نداشته. زندونی نفس راحتی میکشه ولی یهو یه کلت در میاره و به سمت پلیس نشونه میره چون نقشه فرار جدیدی تو سرشه.